خب امروز آشپزی نداریم، یعنی اصلا حال آشپزی کردن نداریم. من حال ادامه دادن ندارم صادقانه، یعنی به زور دارم ادامه. به خاطر همین گفتم یه اپیزود درست کنیم در رابطه با یه مسئله که خودم چون خیلی جدیدم بهش علاقمند شدم در مورد اون حرف بزنیم. یه سری از تجربیاتم توی این زمینه رو که توی این چند وقته به دست آوردم با هم دیگه به اشتراک بذاریم، شاید شما هم نظرتون عوض شد و اونم نظراتم، یعنی تجربیات شخصی من از استفاده از ظروف استیله. خب یکی از دغدغه‌های همه کسایی که آشپزی میکنن ظروف آشپزیشونه دیگه و یه جورایی میشه گفتش که همه که نه، یه درصد خیلی بالایی ترجیحشون ظروف تفلونه. خب حقم دارن چون خیلی راحت تر استفاده ازش، نچسبه، شستشویش راحته، از لحاظ ظاهری خیلی راحت تره کار کردن باهاش، ولی معایبی هم داره دیگه، اینجوری هم نیستش که بی عیب باشه. و مهمترین عیبش، حالا من نمیخوام خیلی فنی در مورد معایبش حرف بزنم، مثلا علمشو ندارم، ولی مهمترین عیبش اینه که دیگه اینی که اون سطح تفلون سرطانزاست، این در این شکی نیست. حالا راحت ترین کار چیه برای اینکه بخوایم جلوگیری کنیم از این مشکل؟ استفاده از ظروف استیله. خیلیات استفاده از ظروف استیل رو ترجیح نمیدن به خاطر اینکه میگن آشپزی توش سخته، یعنی یه مشکلاتی داره که مهمترین مشکلشون هم چسبیدن مواد غذایی به ظرفه. حالا کاری که امروز میخوایم بکنیم اینه که مایتابه استیل رو امتحان کنیم از لحاظ نچسب کردنش. و اینم بذارید منشن کنم اینجا، من خیلی به صورت علمی نمیتونم خیلی باز کنم این مسائل مزایا و معایب تفلون و استیل، اصلا میگم علمشو ندارم به اون صورت. اگه خیلی مشتاق هستید که دیگه خیلی دقیق در مورد این قضایا اطلاعات داشته باشید و دیگه از ریزترین آمار با خبر باشید، پیج یامی گاسترونومی. اینجا ما فقط قصد داریم که یه سری قلق اولیه است، یعنی خیلی بیسیکه این ویدیو. فقط میخوایم در حد نچسب کردن مایتابه استیلو اینجا با هم دیگه امتحان بکنیم و ببینیم که میتونیم نظر شما رو عوض کنیم که از روی مایتابه های تفلونی سویچ کنید رو مایتابه های استیل یا نه. طبق تجربیات من از استفاده 2-3 ماهه از این مایتابه استیل میتونم بگم مهمترین نکته‌ای که باید رعایت کنید هنگام پخت و پز با این جور مایتابه و ظروف استیل کنترل حرارت. یعنی اگه حرارت مناسب رو بتونید پیدا بکنید و انتخاب بکنید موقع پخت و پز، 70-80% مشکلتون حل میشه. حالا برای پیدا کردن دمای مناسب مایتابه یه ترفند خیلی راحتی هست که میتونید اوایل استفاده از ظروف استیلتون که هنوز قلقش دستتون نیامده از این ترفند استفاده بکنید. به مرور وقتی که یه مدت استفاده میکنید دیگه اصلا ناخودآگاه میفهمید چی به چی و کی باید استفاده بکنید، یعنی روغن و اینا رو بهش اضافه بکنید. حالا میریم روی این دوربین تا از نزدیک بهتون نشون بدم. خب گاز رو روشن میکنیم. ببینید مهمترین نکته اینه که با ظروف استیل وقتی میخواد استفاده بکنید حرارت گاز رو اصلا لازم نیست که رو ماکسیموم بذارید، روی این متوسط حتی کمتر میذاریم، چون انتقال حرارت به ظروف استیل خیلی سریعتر نسبت به مایتابه های تفلونی یا حالا جنس های دیگه. به خاطر همین اصلا نیاز نیستش که گاز خیلی باز باشه، حرارت خیلی بالا باشه. خب الان تقریبا شاید 1 دقیقه هم نشده که مایتابه روشنه. میخوایم ببینیم الان تو چه حرارتیه. چیکار میکنیم؟ چند قطره آب میریزیم کف مایتابه. میبینی این وقتی که اینجوری چیز میکنه آب بخار میشه در جا، یعنی اینکه دماش هنوز پایینه. یه ذره دیگه صبر میکنیم. تقریبا 2 دقیقه است که زیر مایتابه روشنه و حرارتش رفته یه ذره بالاتر. حالا نگاه کنید. حالا وقتی که آبو میریزیم میبینی این گلوله های آب به قول معروف میرقصن کف مایتابه. این دقیقاً دمای مطلوب برای اضافه کردن روغن، کره یا هر چیز دیگه‌ای که میخواد به مایتابه اضافه بکنید. به این دما که برسید روغن رو اضافه بکنید دیگه، تقریبا میگم بعدش روغن هم داغ بشه تو این دما دیگه 70-80% مشکلتون از بابت چسبیدن مواد غذایی حل میشه.
حالا یه نیمرو تو این میخوایم سرخ کنیم ببینیم واقعا میچسبه یا نمیچسبه. خب حالا مایتابامون دماش مناسبه. حالا ما روغنمون رو اضافه میکنیم و میذاریم روغنمونم کامل داغ بشه. این دما رو کم میکنیم. حالا واسه 1-2 دقیقه اول دست نمیزنیم به نیمرو. خب میذاره حالا نمک. خب همونجور که مشاهده کردید نمک ریخت روش، ولی خب من میخوام اینو ادامه بدم تا ببینیم چی میشه. حالا الان تقریبا نمیدونم 2 دقیقه شده که اینجاست و میبینید که هیچ این جدا برای اینکه دیگه کامل مشخص بشه این اصلا برگردونم. میبینی کامل جدا و دیگه فکر میکنم همه موافق باشن اگه نیمرو توی ظرفی نچسبه دیگه 80-90% چیزای دیگر هم میشه. حالا اینو برمیداریم، هیچی، تمام، هیچ مشکلی نداشت. خب حالا توی مرحله بعد میخوایم گوشت چرخ کرده، اینجا بهش میگن کفته، مثل همین کباب دیگی های خودمون، کباب مایتابه های خودمونه. اینا میخوایم سرخ کنیم و دیگه این دیگه یه مهر تایید ایشالله میزنه به این که میشه مایتابه استیل رو نچسب کرد. دوباره همون سیستم قبلی، دمای مایتابه‌مون رو میرسونیم به حد نرمال، به حد مناسب، روغن اضافه میکنیم، بعدش دیگه با خیال راحت اضافه میکنیم گوشتمون رو. خب روشن میکنیم. خب الان تقریبا 2 دقیقه گذشته. ببینیم نگاه کنید، این الان دقیقاً دمای مناسب برای اضافه کردن روغنه. روغن رو هر چقدری که حالا روغنمونم 30 ثانیه تقریبا گرم شد، میخوایم این گوشتامون رو بهش اضافه کنیم ببینیم چه جوری میشه. نکنه این صدا رو وقتی میده یعنی دمای روغن اوکیه، این صدای جیلیزه رو باید بده. چند دقیقه اول اینو تکونش نباید بدید، بذارید یه ذره سطحش برشته و قهوه‌ای که میشه خودش دیگه کامل جدا میشه و خیلی راحت میشه تکون دادنش. حالا ایشالله این ضایع نکنه ما رو. یه نکته دیگه که فقط اینجا حالا بهتون بگم، خیلی نکته ابتداییه ولی خب خیلی میتونه موثر باشه. اگه میخواید ماهیتابه یا هر ظرف استیل دیگه بگیرید، ببین وزن ماهیتابه یا ظرفتون هرچی بیشتر باشه میشه گفت این کیفیتش هم بهتره. استیلای سبک خب حرارت رو سریعتر به خودشون میگیرن ولی سریعتر هم از دست میدن حرارت رو، ولی استیلای سنگین حرارت رو خیلی تو خودشون نگه میدارن. این کلا تو فرایند پخت و پز خیلی بهتون کمک میکنه و خیلی مفیدتره. ببین خب دایسی بوی گوش بهش خورده و طبیعیه. دایسی که قربون دارم نپخته هنوز، یه 2 دقیقه دیگه تحمل کنید چشم، نوکرت هم هستم، اولیشو به شما میدم. خب بذارید من بچرخونم، دایسیه دیگه اب نداره. ببینید نمیدونم حالا پخته. خب ببین چقدر راحت، چقدر خوشگل. ببین خداییش استیل حرف نداره دیگه، یعنی یه ذره که باش کار میکنید اصلا خودتون متوجه میشید. سالم‌تر هم هست دیگه خداییش. نمیدونم به نظر من یه هزینه بکنید یه دونه ماهیتابه استیل اولش بگیرید، امتحان بکنید یواش. من قول میدم بعد یه مدت خودتون یواش شروع میکنید استفاده بیشتر از اینا و اون تفلونا و چیزای دیگه رو دونه میندازید بره. 3-4 دقیقه هر طرفش سرخ شد، نه چسبید نه هیچ اذیتی کرد، از تفلون هم به خدا راحت تر بود. میتونیم اینو سروش کنیم. چی رو میخوای سرو کنی؟ که تو ما میومدیم بهمون نون و پنیر رو گوجه دادی. تو کی اومدی؟ من همیشه اینجا هستم. نون و پنیر رو گوش بد خورد برای خودتون بردین توی این ماهیتابه هایی که این همه چسبیده و فیلتر میده ادیتورت بندازه روش. هیچی نچسبیده. اگر طعم گوشت بخور، اگه دست از سر کچل من برمیداری اینم بخور. نه اون موقع که ما اومدیم بعد گوش میدادید. خب الان اومدید ولی دیگه خدایی بخور. نچسبیده آخرین. چقدر گوشت شربه. بخور. از کجا میگیریم؟ دست از سر ما برمیداری دیگه؟ نه
من همیشه میگم که من میخوای هر اپیزود بیاد؟ خودتون اصرار کردین کارت دعوت دادین. اپیزود بعدی سالاد داریم. اپیزود بعدی نیست. تو سالادتون چیه؟ ماهیچه نمیدی؟ اجازه میدی مرخص شی؟ لایک و سابسکرایب فراموش نکنید. خوشمزه بود واقعا سابسکرایب. من خودم دوباره سابسکرایب میکنم. فعلا خداحافظ.